ظفر، معاون محترم وزارت بازرگانی و کلیه هیئت همراه محترم پاکستانی به کشور ما بسیار خوش آمدید. و همچنین خیلی ممنون ویژه عرض می‌کنم حضور شخص محترم وزیر راه و شهرسازی جناب آقای مهندس سوری. متشکرم از حضور شما. استاندار محترم سیستان و بلوچستان جناب آقای مهندس محبتی، جناب آقای مهندس حسن نیا، رئیس محترم سازمان راهداری و حمل و نقل جاده‌ای که در همین آغاز و همین ابتدا جا داره ویژه از ایشون و کلی همکاران محترمشون تشکر بکنم در تدارک و راه اندازی این گذرگاه مهم زحمات بی‌بدیل و بسیاری رو متقبل شدن که خدا قوت به همین بزرگواران. و همچنین خیلی ممنون حضور جناب آقای سعیدی، نماینده محترم مردمان منطقه در مجلس شورای اسلامی، جناب آقای دکتر موسوی، مدیر کل محترم غرب آسیایی وزارت خارجه، جناب آقای دکتر سفری، رئیس محترم اداره پاکستان در وزارت امور خارجه، جناب آقای خدایی، جناب آقای سید آقازاده، مدیر کل محترم دفتر آسیا و اقیانوسیه و همچنین جناب آقای کافی، مدیر کل محترم دفتر همکاری‌های بین‌الملل، جناب آقای ساکی، رئیس محترم مرکز اطلاع رسانی و امور بین‌الملل و کلیه مدیران محترم استانی که قبول زحمت کردید و در این مراسم حاضر شدید.